Bonjour tout le monde, je suis Monsieur Vidgoli, votre professeur français. Aujourd'hui, je voudrais enseigner des conjugaisons de deux importants verbes en français, être et avoir. سلام دوستان، آقای ویدگالی هستم، مدرس فرانسویتون. امروز میخوایم صرف فعل دو تا فعل بسیار مهم تو فرانسوی رو با هم کار کنیم. فعل être به معنی بودن و فعل avoir به معنی داشتن که وقتی کنار سابجکت یا فاعلامون به فرانسوی بذاریم دیگه راحت میتونید جمله سازی کنید. فعل être همونطور که کنار بنده میبینید، être فعل بودن، صرف فعل دقت کنید. je suis اول شخص من هستم، je suis. tu es il و elle est il est elle est من هستم، تو هستی، او هست. یه بار دیگه je suis tu es il est elle est. ضمایر جمع با صرف فعل جمع. nous sommes ما هستیم، nous sommes. vous êtes ils sont elles sont. ما هستیم، شما هستید، آنها هستند، مذکر مؤنث. nous sommes vous êtes ils sont elles sont. در زبان فرانسوی صرف فعل بسیار مهمه، مانند فارسی. ما صرف فعل داریم، باید تمام فعل‌ها رو حفظ کنید. ولی خوبیش اینه که اکثر فعل‌ها با قاعده هستن. ولی در این ویدیو ما دو تا فعل بی قاعده مهم رو بهتون معرفی می‌کنیم که باید حفظ کنید. je suis tu es il est elle est nous sommes vous êtes ils sont elles sont. که اگر برای مثال شغلی کنار این اسامی شغل کنار این فعلا بیاری معنی میگیره. je suis professeur من معلم هستم. tu es étudiant شما دانش آموز هستید. il est ingénieur il est ingénieur او مهندس است. elle est professeur aussi elle est professeur aussi او هم آموزگار هست. nous sommes étudiants ما دانش آموزان هستیم. nous sommes étudiants به اس پایانی دقت کنید، اس جمع هستش. vous êtes mes amis شما دوستان من هستید. vous êtes mes amis ils sont joueurs de football آنها فوتبالیست هستند. ils sont joueurs de football elles sont des professeurs آنها آموزگاران خانم هستند. elles sont des professeurs. این از صرف فعل être. بیریم سراغ صرف فعل avoir که اونم یک فعل بی قاعده هستش. دقت کنید کنار بنده. avoir j'ai toi il a elle a nous avons vous avez ils ont elles ont. توی صرف فعل هرگاه نکته که من بسیار مهمه، هرگاه جو بعد از جو حرف وایل ای آی او یو یا همون ا ای او تو فرانسه اومد اول فعل، به خاطر اینکه توی جو ما او داریم و حرف بعدیمون هم دوباره وایله، او جو میفته. دقت کنید. ژ نگفتم جو من دارم، ژ که توی صرف فعلای بسیار دیگه تو آینده بهتون میگم او حذف میشه به خاطر اینکه دو تا وایل پشت هم میاد. فقط هم توی جو من ضمیر من این اتفاق میفته. ژ من دارم، تو داری، ایلا او دارد، الا او دارد، او مذکر او مؤنث، ایلا مذکر الا مؤنث، مانند هی و شی انگلیسی. nous avons اینجا نکته داره. nous و vous و il چون اس دارن و بعدشون وایل میاد، هرگاه توی زبان فرانسوی بعد از این ضمیرها ضمیری داشته باشید که بعدشون وایل بیاد، صداها بچه‌ها لیزان میشه، صداها میچسبه.
مانند نو اوان به اس پایانی دقت کنید، با رنگ متفاوت نشون دادیم. نو اوان ا که میشه نوزوان، ما داریم. vous avez، شما دارید. ils ont. نکته که اینجا وجود داره، خیلی از دانش آموزا وقتی فرانسوی یاد میگیرن صرف فعل avoir و être پایانش رو اشتباه میگیرن. اونور آنها هستند ils sont elles sont بود، مذکر مؤنث. اینور آنها دارند ils ont elles ont. توی être بودن دقت کنید ils sont elles sont صدای سه. توی آنها دارند ils ont elles ont صدای ز میده. بسیار مهم هستش. بعد از من تکرار کنید avoir هم. j'ai un ami، من یک دوست دارم. toi une maison، toi il a beaucoup d'amis، یه عالمه دوست داره. il a beaucoup d'amis. elle a beaucoup de livres، elle a beaucoup de livres، یک عالمه کتاب دارد، مذکر مؤنث. il a elle a. nous avons une classe، nous avons une classe. vous avez une grande voiture، یک ماشین بزرگ دارید. وو در زبان فرانسوی یادتون نره هم میتونه به یه نفر به معنی شما محترمانه و یا به جمعی از دوستان که مستقیم داریم اشاره میکنیم شماها اشاره کنه. بستگی به کانتکست داره که به یه نفر دارید مؤدبانه اشاره میکنید یا گروهی که روبروتون قرار دارن. vous avez une grande voiture، شما یک ماشین بزرگ دارید یا شماها یک ماشین بزرگ دارید. vous avez لیزان ها یادتون نره. ils ont elles ont des cahiers، elles ont des cahiers. آنها مذکر مؤنث دفترچه ها را دارند. ils ont des cahiers، elles ont des cahiers. دو تا صفحه بسیار مهم امروز بهتون گفتم، être و avoir. بعد از من تکرار کنید تو هر ویدیو و مثال توی کامنت حتما ذکر بشه یا برای ما مثالاتون رو بفرستید. با تشکر. au revoir mes amis.